از خشم الله تعالی چیزی در دنیا سخت‌تر نیست. در مقابل این خشم هیچ چیزی یارای ایستادن نداره. در مقابل این خشم نه قدرت فرعون، نه دبدبه و کبکبه نمرود، نه اون علم و ذهانت و فراست بلعم باور، هیچی در مقابل این نمیتونه بیسته. نه خانه های محکمی که در دل کوه ها درست میکردن قوم های گذشته، قصر مشید میزدن، هیچی نتونست جلوی این خشم خدا رو بگیره اگر بر جای فرود آمد. خداوند وقتی که میخواد در رابطه با خشم خودش صحبت بکنه، الله ما رو حفاظت بکنه. الم تر کیف فعل ربک بعاد ارم ذات العماد. الله تعالی چقدر اینها رو با قوت میگه. تو این آیات یک بار معنایی بسیار قوی الله تعالی به کار برده. الم تر کیف فعل ربک بعاد ارم ذات العماد التي لم يخلق مثلها في البلاد وثمود الذين جابوا الصخر بالواد وفرعون ذي الاوتاد الذين طغوا في البلاد فاكثروا فيها الفساد. الله گذشته رو ورق بزن، ببین در مقابل خشم من اونایی که تو کوه ها رفتن برای خودشون قصد درست کردن نتونستن بیستن، نه عادی، نه ثمودی، نه فرعونی، نه نمرودی، هیچ کی نتونست در مقابل خشم من بیسته. فصب علیهم، وقتی که اونها فساد کردن و فساد رو پخش کردن، الله میگه فصب علیهم ربک صوت عذاب. الله تعالی میگه این عذاب رو ما بر اونها نزدیم، میگه این عذاب رو بر اونها ریختیم. تعبیر قرآنی اینه. زدن با ریختن فرق میکنه. یه قطره بچکه، یه پارچی ریخته بشه، یه ضربه شلاق زده بشه، یه ضربات کوبنده و پی در پی بیاد. این ضربات کوبنده و پی در پی، اینا رو میگن چی؟ فصب علیهم ربک صوت عذاب. اینو میگن چی؟ شلاق عذابی که ریخته شد، زده نشد. الله تعالی مهلت میده، فرصت میده، فوراً عقوبت نمیکنه. اما اگر چوب خشمش بلند شد، یه اصطلاحی تو مردم ما از چی میگن؟ میگن چوب خدا صدا نداره. یه خمپاری که وقتی میخواد بیاد قبلش چی میاد؟ یه صدای صوتی میاد، یعنی داره میاد. ولی این تو شهوتت، فسادت، بدی، تو استدراجت غرقی، احساس رشد میکنی، یه دفعه الله تعالی بغتتاً فوری میاد و اون عذاب رو میریزه و کسی نیست از اون عذابی که حالا ریخته شده بتونه از اون فرار بکنه. به الله پناه ببریم.